سوال پرسید در مورد ارتباط خود و دیگری که حالا من هفته پیشم توضیح دادم، ولی حالا تا اونجایی که میتونم باز توضیح میدم. تو نگاه خود و دیگری 3 تا نگاه بود دیگه. نگاه بوبر رو من توضیح دادم هفته پیش که میگه انسان در یک پیوستگی در جهانه و زمانی میتونه به کشف وجود خودش بپردازه که خودش رو با جهان یکی بدونه. حالا خیلی مختصر من میگم. در نگاه سارتری برخلاف نگاه حالا بوبر نگاه بس بله شدی؟ میکروفونم باز بود؟ نه میکروفون بسته بود، تازه باز شد. میکروفونم باز. خب پس من مجدد سلام میکنم خدمت همه شنونده ها و بچه‌هایی که از توی لایو نیست و دارن دنبالم میکنن. یعنی هیچ چیزی که گفتم رو نشنیدی؟ نه. خب گفتم هفته پیش عمده آثار فیلسوفای اگزیستانسیال رو به اجمال من معرفی کردم و رسیدیم تا سال 1948. قبلش یکی از دوستان آخر جلسه یه سوالی پرسید در مورد ارتباط خود و دیگری تو اینستا فکر کنم پرسیده بود که نگاه فیلسوفای اگزیست به ارتباط با خود و ارتباط با دیگری چجوریه. من نگاه بوبر رو هفته پیش تقریبا میشه گفت که توضیح دادم که میگه بوبر معتقده که انسان زمانی میتونه به کشف وجود خودش بپردازه که در ارتباط با دیگری باشه. دیگری هم از نگاه بوبر نه تنها فرد انسانی بلکه کلیت جهان هستی رو میگه. این خیلی مختصر. و یک چیز دیگه که این نگاه یک نگاه شیء انگارانه نباشه، یعنی اینکه یک نگاه بر اساس اینکه حالا من چیزی به هستی میدم که هستی چیزی به من بده نباشه. حالا اون چیزی که الان خیلی باقه دیگه، یعنی اکثر افراد فکر میکنن که حالا حتی اگر معتقد هم نباشن عملشون باید جوابی داشته باشه، چه عمل خوب چه عمل بد. بوبر اینجوری نگاه نمیکنه. بوبر نگاهش بیشتر به این صورته که میگه تو اگر عشق می‌ورزی، اگر کار خوبی انجام میدی، خود اون فعل رو باید در نظر بگیره اگر بخواد نگاه شیئی نباشه، یعنی یک نگاه معامله انگارانه نباشه. و خود فعل درسته، عشق رو برای عشق بورزی، عشق ورزی به خاطر لذت عشق ورزیدن باشه، نه اینکه به یک فردی به یک موجود عشق بورزی که اون هم در قبالش به تو یک چیزی بده. این از نگاه بوبر. تو نگاه سارتری نگاه یه جور دیگه است، یعنی نگاه سارتر بسیار نگاه فردگرایانه‌ایه، چرا که میگه دیگری مانع میشه که ما انتخاب آزادانه داشته باشیم و اون خلأ هستیمون که ارتباط بین خود و هستیه رو پر بکنیم. این ما هستیم که این خلأ رو با انتخاب ها و امکانهایی که پیدا میکنیم پر میکنیم. سارتر میگه که دیگری اصطلاح داره، میگه دیگری جهنم است. دیگری جهنم است به این معنی که همین انتخاب ما رو دیگری محدود میکنه و نمیگذاره ما آزادانه اون چیزی که واقعا باعث میشه احساس رستگاری پیدا بکنیم و انتخاب بکنیم. اینا من دیگه دارم ساده شده میگم چون که حالا بعد قراره که باز مفصل به اینها شاید بپردازیم در آینده. دارم به اجمال میگم که تایممون هم از دست نره. نگاه هایدگری هم تقریبا همین نگاه فردگرایانه هست، ولی به یک معنی دیگر. اون میگه که فرد زمانی تعریف میشه که با ارتباط با دیگری باشه و اون موقع بودنش معنی میده. یعنی اگر زمانی باشه که فرد در ارتباط نباشه با هستی، اون موقع وجودی نداره اصلا. که اصطلاح چگونه بودن و یا بودن با دیگری و پرتاب شدگی در جهان و اینها همون حاصل ارتباط با خود و دیگری میشه. این از این. من از بعد از 1948 میخونم. 1948 خوندم ولی باز میگم که چه آثاری منتشر شده و نهایتا میریم تا پایان دوره درخشان فلسفه اگزیستانسیال که اواسط دهه 80 میشه و بعد تاریخچه 2 تا از رویکردهای درمان وجودی هم اگر فرصت شد من میگم به اختصار باز. 1949 خانم سیمون دوبوار کتاب معروف جنس دوم که یه جورایی میشه گفت که اساس فلسفه فمینیسم توش گفته رو منتشر میکنه. 1950
پاپ یه حکمی میده که اگزیستانسیال عقیده باطلیه که مکتب کاتولیکا تهدید و تضعیف میکنه. حالا دلیلش هم مشخصه دیگه، به خصوص تو اون دوره که بیشتر جوامع همون نگاه سارتری رو پسندیده بودن و آزادی‌های اگزیستانسیالی رو خیلی مد نظر توده مردم قرار میدادن. یک مطلبی من یه جایی میخوندم که اصلا تو فرانسه یک کافه‌ای بوده به اسم کافه اگزیستانسیال که خیلی جالبه. حالا یک کتابی هم به همین اسم ترجمه شده، کافه اگزیستانسیال. کتاب خوبیه به معنی که روابط بین فیلسوفه اگزیستانسیال و کلا تعریف فلسفه اگزیستانسیال خیلی ساده و رسا گفته تو کافه اگزیستانسیال. ولی اون کافه اگزیستانسیالی که توی فرانسه بوده صرفا خود سیمون دو بواره میگه که یه عده جوونن که مشکی میپوشن و میان اونجا هر کار دلشون بخواد میکنن و اصلا هیچ ربطی هم به اگزیستانسیال ندارن. حالا من نمیدونم چرا اسم اینجا رو گذاشتم کافه اگزیستانسیال، ولی همین باعث شده بوده که اصلا کلا چون اگزیستانسیال به عنوان یک عقیده الهادی که حالا به آزادی بیش از اندازه و فراتر از چارچوبای دینی بها میده باعث شده بوده که جا افتاده بوده تو مردم، باعث شده بوده که پاپ حالا یه همچین حکمی بده که اگزیستانسیال عقیده باطلی. 1950 تا 1953 جنگ دو کره جنوبی و شمالی اتفاق میفته که خب حمایت کره جنوبی آمریکا پشتش بوده و کره شمالی هم که چین بیشتر حامیش بوده. باز به دلیل اینکه این جنگ حالا هم تعداد کشته های زیادی داشته، تعداد آواره های زیادی داشته، خود آمریکایی ها توش خیلی درگیر بودن و درگیر شدن، باعث میشه که خب توی تاریخ یه فلسفه اگزیستانسیال این جنگ مثل دو تا جنگ بزرگ قبل جنگ اول و دوم جهانی مؤثر باشه و حالا یه واقعی جهانی که انسان باز با نیستی مواجه میکنه در نظر گرفته میشه. میبینیم که آثار جنگ دو کره هنوز هم هست و ما هنوز که هنوزه وقتی که اسم کره شمالی رو میشنویم احساس خوبی پیدا نمی کنیم، میترسیم، احساس ترس پیدا میکنیم. چرا که کره شمالی شده نماد حبس آزادی های انسانی. از این لحاظ اینا تو تاریخ فلسفه اگزیستانسیال گفته. 1951 کامو کتاب اوسیانگرش رو منتشر میکنه که در نقد کمونیست بوده و جنایاتی که استالین کرده، در نقد اینکه حکومت‌های دیکتاتوری چه جوری میتونن مردم و آزادی‌هاشون رو محدود کنن، اینکه حکومت‌های دیکتاتوری چه جوری ترور میکنن و خشونت دارن. بعد 1952 مجله عصر جدید که گفتیم که سارتر و مرلو-پونتی و یه تعداد دیگری از اگزیستانسیالا این مجله رو منتشر میکردن میان و یه نقدی بر اوسیانگر کامو مینویسن و این باعث میشه که روابط بین کامو و سارتر تیره بشه. 1952 الی 1956 سارتر دارای عقاید کمونیستی میشه و حالا خیلی به کمونیست اهمیت میداده. میشه گفت که سارتر عقاید کمونیستی تا دهه 70 هم نگه میداره، چون که زمانی که انقلاب ایران میشه با همون نگاه میاد و طرفداری میکنه از انقلاب ایران به عنوان یک جنبش کنشگرایانه. هرچند سارتر بعداً وقتی شوروی حالا تو همون فاصله بعد از دهه 50 میگن که حالا اون موقع عقاید کمونیستی پررنگی خیلی داشته، میاد و بعد از اینکه شوروی به مجارستان حمله میکنه یکم از عقاید کمونیستیش و مارکسیستیش عقب نشینی میکنه. نکته ای که از تو انقلاب ایران حالا علاوه بر سارتر که یک اگزیستانسیال بوده، جالبه که هایدگر هم ظاهرا اون موقع زنده بوده یا نمیدونم هایدگر فوت کرده بوده، چند سالی بوده فوت کرده بوده، ولی حالا شاگرد هایدگر که ایرانی هم هست و حالا معروف‌ترین شاگرد هایدگر تو ایران هست آقای فردید هم باز همین نگاه‌ها به انقلاب ایران داشته. اینا بسیار امیدوار بودن نسبت به انقلاب ایران، چرا که معتقد بودن به همان اندازه که مارکسیست و کمونیست انسانو محدود میکنه، امپریالیسم هم همین کارو انجام میده با نگاهی که نگاه ماشینی که به انسان داره و نگاهی که امپریالیسم به انسان داره به لحاظ ماشینی. احمد فردید هم مثل سارتر باز نگاه خیلی مثبتی داشته به انقلاب ایران در سالهای ابتدایی.
یه چیزی از احمد فردید، یه نقل قولی هست که میگه که زمان که سارتاش فوت میکرد، من پیشش بودم، بالای سرش بودم اواخر عمرش و سارت از آن میکرده با این حضور پررنگ امپریالیست تو جهان من امیدی به آینده انسان ندارم. و فردید میگه که انقلاب ایران یک طلوعیه برای انسانیت هستن، یه طلوع خورشید انسانیت مجدد، یعنی اینا اینقدر نگاهشون مثبت بوده.